نات پیکسل رسما اعلام کرده که برای شرکت در ایردراپ و نقد کردن توکن های PX میبایست حداقل 100,000 توکن در بازی به دست بیارید. این خبر خیلی از طرفداران بازی رو ناراحت و ناامید کرد. نات پیکسل که این موج رو دید بلافاصله پاتک زد و اعلام کرد قراره یه تورنمنت برگزار کنه و توی این رقابت شما میتونید خیلی راحت به 100,000 توکن PX دست پیدا بکنید. تو این ویدیو میخوایم درباره تورنمنت جدید نات پیکسل صحبت کنیم. سلام، من سیاوشم، به ایردراپ شو خیلی خوش آمدید. بخش جدیدی که دیروز و در واقع همین چند ساعت پیش به نات پیکسل اضافه شد و اسمش تلگرام بتل هست، کلیتش به این شکله که شما اگر طرح خوبی رو انتخاب کرده باشید، پیکسل ها رو هم بتونید درست انتخاب و رنگامیزی بکنید، میتونید خیلی راحت در هر طرح و اون تمپلیتی که انتخاب کردید جز چند نفر اول باشید و توکن های زیادی رو به دست برید و نه تنها اون شرط 100,000 پیکسلی رو که مورد نیاز است برای نقد کردن توکن ها به دست بیارید، حتی میتونید خیلی بیشتر از 100,000 توکن رو هم کسب بکنید و مبلغ قابل توجهی رو درآمد به دست بیارید. تا انتهای ویدیو لطفاً همراه من باشید. اگه از این محتوا راضی هستید ویدیو رو لایک بزنید، کانال رو هم سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی براتون ارسال بشه. با توجه به اینکه خب نات پیکسل چند تا آپدیت جدید داده، من پیشنهاد میکنم که حتما تلگرامتون رو با آخرین نسخه آپدیت بکنید. یه اینجوری احتمالاً به مشکلات بعدی دچار نمیشید. یکی از آیتم هایی که خیلی مهم هست و در واقع این هم با آپدیت جدید به بازی اضافه شده این آیتمه که میبینید زده I am invitable. ببینید این رو خدمتتون میگم. اینجا در واقع شما تنها کاری که مجبورید بکنید زدن روی این گزینه است. حالا این چیه؟ این در واقع یکی از امکانات جدید بازیه و قابلیتی به اسم پیکسانوس که البته خریدنی هست و قیمتش هم خیلی زیاده، ناقابل 20,000 استارز. در واقع شما با خرید 20,000 استارز این قابلیت رو تهیه میکنید، نصف پیکسل ها بیرنگ میشن، هیچ جایزه چیزی نداره، فقط باعث میشه که بتونید پیکسل های بیشتری رو رنگ کنید و اینکه طرحها ثابت نمیمونه. خب ما روی این گزینه کلیک میکنیم. گفتم دیگه چاره به جز این برامون نمیمونه. شما اولین بار زمانی که وارد بازی میشید با یه اینجور ساختاری روبرو میشید. این مواردی که اینجا دارید میبینید اینها تمپلت های بازی است. ما با 1024 تا تمپلت روبرو هستیم. میبینید که تمپلت ها خیلی کوچیکن و ابعادشون 32x32. بنابراین با 1024 تا تمپلت خیلی کوچیک روبرو هستیم. الان دیگه شما تو این مرحله نمیتونید تمپلت رو انتخاب کنید. پروسه انتخاب تمپلت مربوط به چند روز پیش بود که شما میبایستی از بین تعداد بیشمار تمپلت که براتون نشون داده میشد یه تمپلت رو انتخاب میکردید. دیگه تو این مرحله و امروز اون بحث دیگه به پایان رسیده و شما تمپلت جدیدی رو نمیتونید انتخاب کنید یا در تمپلت خودتون تغییراتی ایجاد بکنید. تمپلتی که شما انتخاب کردید این گوشه نمایش داده میشه. ببینید این هست، اینجا میبینیدش. حالا من یکم جلوتر مفصل در موردش صحبت میکنیم. الان میخوام یه سری آمار و ارقام در مورد کلن این لیگ و این داستان جدید نات پیکسل با هم دیگه مطرح بکنیم. گزینه راوند 1 روی این گزینه کلیک میکنیم. یه اینجور صفحه باز میشه. ببینید مشخصه دیگه نوشته تلگرام بتل. این همون قسمت جدیدی است که به نات پیکسل اضافه شده. دو تا قسمت رو شما اینجا میبینید. یکی بخش تورنمنت، یکی بخش مای ریزالت. حالا اینا رو در موردشون صحبت میکنم. چیز اصلی و مهمی که اهمیت داره این گزینه هست، راوند 1. در واقع راوند 1 یه سری اطلاعات آماری در مورد کلا این آپدیت جدید بازی در اختیار ما قرار میده. روی این گزینه میزنیم راوند 1. خب همونطور که گفتم یه سری امکانات و اطلاعات آماری هست. مثلا الان داره میگه که در راوند 1، یعنی توی همین مرحله که الان داخلش هستیم،
تعداد کل توکن پی ایکسی که به رنگ کنندگان اهدا میشه حدود 5 میلیارد توکن است و تعداد توکن پیکسلی که به صاحبان تمپلت ها اهدا میشه 307 میلیون هست. از بین اون 1024 تمپلتی که گفتیم تو این مرحله دارن با هم رقابت میکنن 512 تمپلت انتخاب میشن. 512 تا تمپلت انتخاب میشن میرن به دور بعد و روی هر تمپلت 120 کاربر، ملاحظه بفهمید، روی هر تمپلت 120 کاربر انتخاب میشن و این هم به همراه اون 512 تا تمپلت روی هر تمپلت 120 کاربر به دور بعد وارد میشن که اگر ما اینها رو در هم ضرب بکنیم 512 تا تمپلت داریم، روی هر تمپلت هم 120 نفر برنده میشن، میشه کلا 61440 برنده تعداد کل افرادی که در راند یک برنده میشن. حالا میخوام ببینیم که تعداد توکن ها به چه صورت توزیع میشه. ناتپیکسل حتی این اطلاعات رو هم در اختیار ما گذاشته. ببینید اینجا الان کاملا مشخص شده، ذکر شده که تمپلت آونر، یعنی اینو من خدمتتون میگم، یعنی صاحب تمپلت، مالک تمپلت 600,000 پیکسل، در صورتی که این تمپلت جزء اون 512 تمپلتی باشه که به مرحله بعد میرن. مالک تمپلت و صاحب تمپلت 600,000 پیکسل، بعد علاوه بر مالک تمپلت 8 نفر اول هر کدوم 300,000 توکن پی ایکس، 16 نفر بعدی هر کدوم 150,000 توکن پی ایکس، 32 نفر بعدی هر کدوم 80,000 توکن و 64 نفر بعدی هر کدوم 40,000 توکن رو، که مجموع اینها 8 نفر و 16 نفر 32 و 64 مجموعشون میشه همین 120 نفری که اینجا بهش اشاره شده و ما هم در موردش صحبت کردیم. این هم که اطلاعات آماری در مورد مکانیزم‌های بازی. در دور بعد چه اتفاقاتی میفته هنوز مشخص نیست. شما فعلا توی راند 1 هستیم و بازی هنوز در مورد تعداد پیکسل هایی که قراره در راندهای بعدی داده بشه صحبت نکرده. اگر ما همین مکانیزم رو، یعنی فرض بگیریم همین مکانیزم توی راندهای بعدی در نظر گرفته میشه، توی این مرحله از 1024 تا توکن 512 تا تمپلت میرن به دور بعد و روی هر تمپلت هم 120 نفر. حالا اگر همین مکانیزم توی راندهای بعدی هم باشه، مثلا در راند دوم از اون 512 تا تمپلت نصفشون، یعنی 256 تا تمپلت میرن به راند سوم و روی هر تمپلت از اون 120 نفر 64 نفر به دور بعد راه پیدا میکنه. تازه حالا ما فرض رو بر این میگیریم که تعداد توکن هایی که به نفرات برتر اطلاق میشه همین تعداد هست. با این مکانیزم اگر هی میره جلو، راند سوم، راند چهارم، فقط یه دونه تمپلت باقی میمونه و یه کاربر که طبیعتا اون تمپلت میشه تمپلت برنده و اون کاربر هم اون گلدن پیکسل رو به دست میاره. اینکه حالا این گلدن پیکسل قیمتش چقدر هست، ارزش معادل چند تا توکن هست، اینا هنوز مشخص نشده و حالا احتمالاً بازی به مراحل بعدی برسه، در واقع خود ناتپیکسل اطلاعات بیشتری رو در این زمینه به ما ارائه میده. خب به این پنجره برمیگردیم. اینجا ما با دو تا گزینه روبرو هستیم. یکی این دکمه است، دکمه تورنمنت، و یکی این دکمه است مای ریزالت. در قسمت تورنمنت اینجا در واقع همونطور که تو مرحله قبلی هم گفتیم خودش داره میگه دیگه، اینجا اشاره شده که 512 تا تمپلت اینجا انتخاب میشن برای دور بعدی و همونطور که میبینید تمپلت ها رو بر اساس بیشترین تعداد کاربرهایی که در هر مرحله روی هر کدوم از این تمپلت ها هستن، تمپلت ها لیست شدن. مثلا الان این یکی
120,000 کاربر داره، این 78,000 کاربر داره، این 66,000 کاربر داره. با همین نسبت همینجوری هرچی این تمپلت ها میان پایین تر، تعداد کاربر هر تمپلت هم کاهش پیدا میکنه. و گفتم که ما دیگه تو این مرحله نمیتونیم تمپلت رو جدیدی رو انتخاب کنیم. همون تمپلتی که تو در مرحله مقدماتی انتخاب شده اینجا هم همون هست، دیگه قابلیت تغییر نداره. و این قسمت مای رزالت هم در واقع اطلاعاتی که به شما میده هم وضعیت، الان مشاهده بفرمایید این گزینه ها، هم موقعیت تمپلت شما در بین اون 1024 تا تمپلت رو داره بهتون نشون میده و همچنین به شما داره میگه که در داخل این تمپلت وضعیت خودتون چی هست. پس هم وضعیت این تمپلت در بین 1024 تا تمپلت مابقی رو میبینید، هم وضعیت خودتون در توی این تمپلت رو میتونید بررسی کنید. الان ببینید اینجا زده لوزینگ یعنی فعلا در حال حاضر این تمپلت جزء اون 524 تا تمپلت نیست که قراره به دور بعد راه پیدا کنه. رتبه تمپلت رو اینجا میبینید 116 و حتی الان به شما داره میگه که موقعیت شما در داخل این تمپلت رتبه 1105 هست. پس هم موقعیت تمپلت در بین تمپلت های دیگه و موقعیت خود شما در داخل تمپلت رو بهتون نشون میده. خب پس ما اطلاعات کاملی رو اینجا ارائه دادیم. از این قسمت هم میایم بیرون. در مورد این هم خدمتون صحبت کردیم. برای اینکه تمپلت که ما تعیین کردیم رو بتونیم انتخاب بکنیم این دکمه هست. خب ما میریم روی تمپلت خودمون. من حالا یه مقدار زومش رو هم زیاد بکنم. همونطور که شیوه انتخاب و رنگامیزی پیکسل ها دقیقا همون چیزی هست که توی قسمت قبلی و توی حالت قبلی و قبل از شروع لیگ شما میدیدید. هیچ تغییری نکرده، دقیقا همون تعداد هست، شیوه رنگامیزی همونه. اگر نمیدونید که اینجا چه کار باید بکنید، من یه ویدیو درباره رنگامیزی پیکسل ها، انتخاب پیکسل، چجوری رنگ درست رو انتخاب بکنیم، چجوری وی پی ان رو انتخاب بکنیم، در مورد این یک ویدیو کاملی رو من ضبط کردم. لینک ویدیو رو هم توی دسکریپشن میذارم و هم توی قسمت بالای صفحه که میتونید از اون ویدیو هم استفاده بکنید. الان مثلا ببینید باز ما با یه باگ خیلی جالبی رو روبرو هستیم. الان نگاه کنید امتیاز رو الان داره به من 0 نشون میده، در صورتی که من خیلی وقت این بازی رو دارم انجام میدم، بیشتر از 100,000 پیکسل امتیاز داشتم. این جزء باگ های بازی هست، جای نگرانی نیست، امتیاز مجدد برای شما برمیگرده. حالا به هر حال عرض کردم دیگه، روزهای اولیه شروع این لیگ هست، سرورها فوق العاده شلوغ هستن و شما با یه اینجور باگ هایی روبرو میشید. نحوه انتخاب و رنگامیزی پیکسل ها شبیه همون چیزی که ما تو حالت قدیم داشتیم. میتونیم از این شاسی استفاده بکنیم. ببینید از این شاسی ما میتونیم استفاده کنیم. الان این شاسی رو من وقتی بدم به قسمت بالا، ببینید کلا مشخصه که الان ما میبینیم که رنگامیزیمون به چه صورتی است. اینو ما میاریم تا پایین ترین قسمت. الان اینها رو ما باید رنگ سفید بزنیم. نکته‌ای که هست اینجا سرعت عمل خیلی مهمه. من پیشنهاد میکنم که شما از حالت فست مود استفاده کنید. فست مود چی هست؟ اینجاست. ببینید این دکمه است. اینجا این همون دکمه فست مود هست. اگر شما اینو اینجا انتخاب نکنید، شما 2 مرحله رو باید پشت سر بگذارید. یعنی یه مرحله ما باید بریم مثلا پیکسلمون رو انتخاب بکنیم، بعد بیایم اینجا رنگ مناسبمون رو انتخاب بکنیم. حالا اینجا رنگ سفید هست، انتخاب بکنید. بعد میاد روی این قسمت میزنید روی دکمه پینت که اینجا الان متاسفانه
ما با همونطور که گفتم ما با باگ مواجه هستیم. اجازه بدید من یک بار این رو میبندم و یک بار دیگه ما وارد میشیم. خب همونطور که دیدید ما با اینجور باگ های روبرو میشیم، جای نگرانی نیست. گفتم ترجیح من برای اینکه سرعت عملتون بیشتر بشه از این دکمه استفاده بکنید، از این دکمه فست مود. اینجا در واقع کارمون یه مقدار سریع پیش میره دیگه. مثلا الان ببینید این دکمه که اینجا انتخاب شده، حالا ببینید خیلی سریع رفت. شما انتخاب میکنید رو میزنید، وقت زمانی که این روی فست مود قرار بگیره شما یک مرحله کارتون کوتاه‌تر میشه دیگه. شما با یک کلیک میتونید اون پیکسل رو به شرط اینکه رنگش رو درست انتخاب کرده باشید میزنید، رنگ داده میشه و امتیاز به شما تعلق میگیره که برخلاف روند قبلی اینجا نمره منفی داره. یعنی اگر شما پیکسل نادرستی رو انتخاب بکنید و رنگ نادرستی رو روش بزنید امتیاز شما کاهش پیدا میکنه و این کاهش امتیاز اینجا قشنگ ببینید تو این قسمت که امتیازات کلی شما کاملا نمایش داده میشه. پیکسل درست اگه بزنید همون امتیاز 4 امتیاز بهتون تعلق میگیره. اگر رنگ‌آمیزیتون رو اشتباه انجام بدید امتیاز منفی به شما داده میشه و از تعداد توکن هاتون کاسته میشه. به همین خاطره که گفتم باید دقت و سرعت عمل بیشتری به خرج بدید و ترجیح اینه که از حالت فست مود استفاده بکنید. شیوه رنگ‌آمیزی هم که خدمتون گفتم، نکته دیگه باقی نمیمونه. امیدوارم شما اولا که تمپلیتی رو که انتخاب کرده جز تمپلیت های برنده باشه و بتونید پیکسل ها رو درست رنگ‌آمیزی بکنید و جز اون 120 نفر باشید و به دور بعد برسید و بتونید تعداد پیکسل های مناسبی رو به دست بیارید. خیلی ممنون که تا انتها این ویدیو رو تماشا کردید. خسته نباشید. خدا نگهدار.